ای مردم، این موضوع به خداوند سوگند جدی است، نه بازیچه، و راستین است نه دروغ، و آن چیزی جز مرگ نیست که آوازه خیش را به گوش همگان رسانده است. بنابراین بسیاری مردم زنده تو را درباره خودت نفریبد که یاد مرگ را فراموش کنی. تو بیگمان کسانی پیش از خیش را که مال اندوختند و از کم شدن آن بیمناک بودند و به خاطر آرزوهای دراز و دور پنداشتن اجل خود را از عواقب آن در امان می دانستند، دیده‌ای که چگونه مرگ به سراغشان آمد و از وطن کوچاند و در جای امن آنان را فرو گرفت و در حالی که بر سر چوبهای تابوت حمل می شدند آنان را دست به دست بر شانه مردان برداشتند یا بر سر انگشتان گرفتند. آیا کسانی را ندیدید که آرزوهای دراز می داشتند، کاخهای بلند می ساختند و مال فراوان می اندوختند، چگونه خانه هایشان گور آنان شد و آنچه اندوخته بودند نابود گشت و مالشان به دست وارثان افتاد و همسرانشان نصیب دیگران شدند؟ این جهان را برای اقامت جاوید نیافریدند، بلکه آن را گذرگاهی کردند که در آن برای سرای جاوید توشه برگیرید. و بدانید که هیچ چیز نیست که دارنده آن روزی از آن سیر و ملول نشود جز زندگی، زیرا در مرگ آسایش نمی‌یابد. بیگمان همین ویژگی به منزله حکمت موجب زندگی برای دل مرده است و دیده برای نابینا و گوش برای ناشنوا و سیراب شدن برای تشنکان و همه بی‌نیازی و تندرستی در همین است.